دارد آخر عبد یؤمر بهی الی النار، آخرین بنده ای رو که دارن میفرستن جهنم، ببینن داره عقب میره. یعنی چرا عقب؟ خدا میگه چرا عقب میریم؟ میگه فکر نمیکردم منو بفرستی جهنم. میگه ملائکتی به عزتی و جلالی و ارتفاع مکانی، ملائکه به عزت و جلالم قسم داره دروغ میگه، ولی عجیز له کذبه، دروغشو قبول کنید ازش. خدا تو رو به حق این شبهای عزیز، اگر هم توبه میکنیم شاید داریم دروغ میگیم، نمیدونم، ولی توبه ما رو بپذیر. خدایا توبه ما رو بپذیر، خدایا توبه ما رو بپذیر. آقای دکتر خیلی ممنون. خدایا بس که مهربونی تو، دلیل این عشقامو میدونی تو، میدونی تو.